سلام مجدد دوستان عزیز ما، برگشتیم. شما بیننده برنامه بستان عافیت به طور زنده و مستقیم از تلویزیون تی بی چراغ هستین و فراموش نکنین که کانال یوتیوب تلویزیون تی بی چراغ را میتونین با نام چراغ مدیکل تی وی دنبال بکنین. آنجا بهترین برنامه های علمی و تی بی ما را بیننده باشین و صفحه چراغ مدیکل تی وی را در فیسبوک لایک بکنین. در فیسبوک هم میتونین بیننده بهترین برنامه های ما باشین. در بخش دوم برنامه هستیم و خوشبختانه در این بخش برنامه با یکی از چهره هایی که مطمئنا شما دوستان عزیز ما با چهرهشان، با نامشان، با فعالیت هایشان آشنا هستین، دکتر صاحب رفی نذیر، متخصص داخله عمومی اطفال و پاتولوژی کلینیکی در استودیو کنار ما هستن. و شما دوستان عزیز ما مطمئنا که دکتر صاحب در تلویزیون تی بی چراغ، از پرده تلویزیون تی بی چراغ به صفت یک گوینده دیدین، ولی خوشبختانه امروز مهمان هستن. از شما دعوت میکنیم که تا پایان این بخش ما را همراهی بکنین و موضوعی را که پیرامونش بحث میکنیم سرفه است، چون نزدیک هستیم به فصل سرما و هوا هم که روز به روز خیلی سرد شده میره. خواستیم که این بحث را انتخاب بکنیم که سرفه چی است. شما دوستان عزیز ما پرسش اگر دارین میتونین تماس بگیرین با شماره تماس برنامه که روی صفحات تلویزیونتان است، پرسشتون رو با دکتر صاحب شریک بسازین، مطمئنن که دکتر صاحب پاسخ را میکنن. ممنون که همراهی مان میکنین. سلام دکتر صاحب، صبحتان بخیر، خوش اومدین. سلام، صبح شما بخیر، صبح بیننده عزیز بخیر. امیدوار هستم همگی جور و ساعت و عافیت باشن. هوا سرد است، امیدوار هستم که از امراض موسم سردی در امان باشن و همچنان متوجه صحت خود باشن، از خود و اولادای خود و اطفال نازنین خود، و همینطور بتانیم که ما یک جامعه صحتمند داشته باشیم. و تلاش ما و شما هم در کل می بوده که ما یک اندازه آگاهی های صحی را پیش مردم بلند ببریم تا ای که همی امراض و مشکلات که میتونه که جلوش گرفته شوه رخ نده. خاله جان، میخوایم که دو دوستا در مورد همی بخش برنامه هم یکم، چون ما و شما همکار هستیم، خیر است که امروز میمان هستیم. میخوایم همی بخش کمک معرفی کنم. ما در تلویزیون های مختلف و رسانه ها تقریبا 14 سال است که سر امراض صحبت میکنم، مختلف امراض صحبت کردیم در رسانه های مختلف، این دا شاید هستن. اما در نهایت ما متوجه شدم که از این طریق پیش رفتن با مردم کار درست نیست، یعنی که ما نمیتونیم که یک بیننده را ما دکتر بسازیم، این غلط است. پس ما باید چی کار بکنیم؟ ما باید بهتر است که ما امو فرهنگی که یک مشکل خود به صورت بسیار خوب و درست بر یک دکتر تشریح کنیم، تا ای که دکتر ما بسیار سریع بتانه به تشخیص برسه و تداویشان بسیار زیاد مؤثر باشه و سریعا از اون مشکلی که سردوچار شدیم نجات پیدا کنیم. بنابراین ما تصمیم گرفتم که یک بخش ما و شما در این برنامه داشته باشیم و با تصمیم دوستا و همکارا و تیم تکنیکی که این بخش نامش کاملا میخواهیم که عرض باشه و ما شما سر اعراض صحبت میکنیم. مثلا قسم که شما یادآوری کردین سرفه. سرفه یک مرض نیست، یک عرض است، یک نشانه است. ما نمیتونیم که بگوییم وقتی که سرفه داره پس ما باید دوای سرفه بدیم بر از او، این غلط است. به این دلیل من خواستم که همینطور یک تغییرات داشته باشیم تا اینکه کارهای ما بر مردم عزیز ما دگام مؤثر و مثمر باشه. سلامت باشین دکتر صاحب، خیلی ممنون از تلاش های بی نهایت شما و مطمئنا این بخشی را که ما اضافه کردیم در برنامه، وقتی یک مریض، ما اگر به صفت یک مریض نزد دکتر صاحب مراجعه بکنم، اگر از عرض بگویم برای دکتر صاحب خیلی کمک کننده است، در قسمتی که تداوی به صورت درست انجام شوه و ما زودتر شفایاب شوم. دقیقاً. پس بحث از اینجا آغاز میکنیم که یک مقدمه کلی در مورد سرفه که عرض است داشته باشیم. خب خاله جان، سرفه هم عرض است، هم علامه. بله، به خاطر از اینکه یک کس سرفه میکنه، خودش به دکتر میره میگه که من سرفه دارم، و یک کس دیگه میبینه که سرفه میکنه که به دکتر میگه سرفه دارم. بله. مثلا یک طفلک کوچکه، وقتی که والدینش به دکتر میگه و دکتر هم میشنوه و میبینه، این خودش یک علامه است. باید فرق بین عرض و علامه را ما یک کم یک واضح بسازیم قبل از بحث سرفه. عرض اونمو چیز است که مریض به دکتر تشریح میکنه، کاملا چیزهایی که در خانه دیده،
چیزهایی که متوجه شده، تجاربی که مثلا در طول 24 ساعت، 48 ساعت یا 72 ساعت قبلی یا چندین ماه، بعض امراض کرونیک است یک چندین ماه گذشته که بعد از او باز میای بر دکتر تشریح میکنه، این نمی عرض است، ولی علامت چیز است که دکتر خودش را پیدا میکنه. کاملا بله، میپاله، میبینه، میشنوه، حس میکنه، جس میکنه، تماما گپایی را که مریض از مریض خود دکتر پیدا میکنه به خاطر تکمیل ساختن اطلاعات خود، این چیز علامه میگن. خب بنابراین عرض یک بحث بسیار عمده است. عرض یک بخش بسیار عمده مراجعه به کلینیک است. مثلا ما سرفه داریم. خب چند سوالی که در قسمت سرفه قبل از معرفی سرفه باید براتون بگویم. مثلا سرفه داریم، سرفه از چند روز میشه؟ دوام سرفه چی وقت روز شدت پیدا میکنه؟ بله. آیا صبح وقت میباشه؟ آیا شب وقت استراحت میباشه؟ دوامدار به یک شکل است؟ از خوابگاه بیدارتان میکنه؟ شدت سرفه یا شدت؟ آیا سرفه مولد است یا تقشو تولید میکنه؟ و یا خشک است؟ نه؟ بله. اینی بحث ها را در مجموع ما باید به دکتر خود بگوییم تا ای که دکتر ما خوب بفهمه که این سرفه چی بوده میتونه. چرا که سرفه هیچ وقت یک علامه سینه و بغل نیست تنها. متاسفانه فامیلای محترم زیادتر که پیش خودم در کلینیک مراجعه میکنن، بیشتر اوقات می تشخیص اول بر من میپرتن. خب دکتر صاحب، امی طفلک من سینه شا گرفته. ببینید چقدر یک سوال، یک کلمه جالب است برای یک دکتر، بسیار جالب است. امی طفل من سینه شا گرفته. خب شما چطور فهمیدین؟ سلفه میکنه. خب تنها سلفه خو نمیتونه علامه سینه و بغل باشه. کاملا. حالان که طفل هایی که سینه و بغل شدید دارن سلفه نمیتونن. اسرت تنفس پیدا میکنن. بله. تنگی تنفس بله. پیدا میکنن. او توانایی رو نمیداشته باشن سلفه کنن. و یا آنقدر درد دارن که نمیخواین سلفه. اتر یک آلت پیش میشه، پیش یک طفل نفس بسیار سریع میشه. با در اکثریت اوقات اطفال سینه و بغل شدیده که ما مشاهده کردیم سلفه نداشتن، ولی یک سلفه میتونه که از یک برگشت مواد اسیدی باشه. خوب سلفه چی است؟ بیان که یک بحث از سر سلفه داشته باشه. سلفه عبارت است یک عکس العمل دفاعی بدن است که به خاطر خارج ساختن اجسام اجنبی، ذرات گرد و خاک، غبار و کثافاتی که تجمع میکنه در بل او مهنجره، بله، داخل شدن کدام جسم اجنبی در جریان خوردن، بیرون ساختن تقشوهات یا افرازات و یا در قبال کدام حساسیت شدید یک سرفه ایجاد میشه. که سرفه اصلا دو صفحه بسیار زیاد قوی داره. یکی کش کردن هوا بسیار زیاد داخل صدر، یعنی پرساختن هوا در داخل صدر، در داخل ششها، و خارج کردن آنی تمام امی هوا. بله. این هوا پر شد، یک حجم زیاد هوا داخل اردو شش، دو طرف هوا پر شد. هر دوی از اینا یک دم امی هوای خود به طرف بیرو به یک فشار بسیار جدی و آنی پرتاب میکنن و هر چیزی که در این مسیر باشه همی فشار هوا او رو بیرون میکنه. درست؟ گاه بیرون میکنه، گاه نمیتونه. گاه آنن به یک سرفه رفع میشه، گاه شاید که چندین سرفه و تا ساعتها دوام کنه تا یکی این مسئله رفع شوه، و یا گاه توانایی شخص از رفع کردن از این مسئله میمانه، و گاه اوقات تر میشه که یک شخص با سرفه های بسیار زیاد طولانی و شدید حتی در شاک میره. اتر واقع هم شده میتونه. یعنی سرفه تا سرفه است. بله. یک سرفه که بسیار جزئی که هم اگه جامعه ما امروز به خاطر آلودگی آب و هوا، به خاطر پاکسازی طرق تنفسی خود یک سرفه ها دارن. بله. که اصلا این مرض نیست و بسیاری ها به خاطر از این دوا میخورن و این کار اشتباه است. این آلودگی است. ما بهتر است که از خود کده محیط زیست خود تداوی کنیم. او تداویش مهمتر است، چرا که ما خاک تنفس نکنیم، اصلا کثافات تنفس نکنیم. وقتی که ما خودت به خاطر 15% اکسیژن 85% کثافت تنفس میکنیم، اینجا چی یک حادثه در وجود ما رخ میده. حالا ما براتون تشریح میکنم. بینی سه وظیفه عمده داره. یک وظیفه بینی فیلتر کردن گرد و خاک که ما تنفس میکنیم، چون
وظیفه بینی تنها تنفس است، در تنفس تنها از بینی است. دهان یگان وقتی که بینی بند باشه باز کمک میکنه، اما اصلا و اصلا تنفس باید از طریق بینی، چون اینه میجا ارگان های دفاعی که ایجاد شده اونمور فقط بینی میتونه که جلو از این کثافات بگیره. گرد و خاک و یار جمع میکنه، هوا رو مرطوب میسازه، همین چیزی که ما کش کردیم، و گرمش میسازه مطابق حرارت بدن ما. این باور میکنین به اینمی سرعت که شما تنفس میکنین، اینمی سرعت هم گرم میسازه. گاهی شاید متوجهش نباشین، هواک زیاد سرد میشه، خود به خود بینی ها احتقان میکنه، بند میشه. او تاثیر چیز که جریان خون آنقدر در بینی زیاد میشه به خاطر گرم ساختن از هوا که در اوج یک پندیدگی ایجاد میشه و مجرا بند میشه. جالبه. خب گپ دیگه چیز، وقتی که بینی کل از این فلترات جمع کرد، عالی. خود کدام فلتر قابل تعویض نداره که یک فلتر بکشی دیگه پرتی. کاملا. او باید افراز شود، باید بریزه. از مجموع تجمعاتی که در بینی جمع شده، تنها 30% پیش روی میه. 70% در پشت سر پایین میشه در قسمت بلعوم. خلف انف. بله. 70% پایین پشت سر جمع میشه و پایین میشه. گاهی اگر میکروب ها باشن، ای چسبندگی از این مواد بسیار زیاد میشه و سرفه های بسیار طولانی مدت خصوصا پیش اطفال ایجاد میکنه. و گاه اوقاتی بسیار اگر افرازات نرم و مرطوب می باشه که با یک سرفه یادی بیرون میشه. بله. بنان ما باید متوجه باشیم که اونو افرازات که از پشت بینی ما پایان میشه، او از تاثیر کثافت محیط زیست ماست، از کدام مرض نیست. اول که بسیاری ها به خاطر از او هم تداعی میگیرن، و رای حل از او چی هسته که شستن بینی با آب خفیف نمکی، یعنی برابر شوری اشک، مکررن چندین بار در روز. یاد سر کم می سازه این مشکله. یعنی ما فلتر اگر تبدیل نمیتونیم، فلتر می شویم. بله. گرفتین؟ یکی از دلایل سرفه اینمی افرازات پشت سر بینی است، پاست نزل درپ. ای بسیار معمول است و در سطح دنیا از جمله معمول ترین دلایل سرفه شناسایی شده، به خاطر که کثافت هوایی نه تنها در افغانستان، در بسیاری از ممالک دگام بلند رفته. دلایل دیگهش ربط میگیره به نوعیت سلفه. ما از نظر تقسیم بندی به چندین طریق میتونیم سلفه را تقسیم بندی کنیم یا صنف بندی کنیم. یکی سلفه های تقشودار یا برغمدار. بله. یکی سلفه های بدون تقشو. درست؟ یکی سلفه های حاد و شدید و یکی سلفه های کرونیک و یا مزمن یا طولانی مدت. طولانی مدت. در صورت که سرفه نظر به تقسیم بندی های جهانی تا 21 روز دوام کنه، یعنی 3 هفته رو در بر بگیره، ایره به نام سرفه هات میگن یا سرفه شدید میگن، و یا اگر از 3 هفته اضافه شود تا 8 هفته و حتی اتر سرفه هایی میشه که تا 4 ماه و 5 ماه دوام میکنه، که این سرفه ها را سرفه های کرونیک و یا مزمن میگن، که یه از جمع طولانی مدت هایش هسته که باز خود اینمی ها مثلا شما میرین میگین پیش یک دکتر سه من 2 هفته سرفه میکنم، خوی یک تشخیص است. مریض بعدی میایه بر من میگه که من 4 ماه سرفه میکنم، او تشخیصش فرق میکنه کاملا. اگر بالخواسته اگر که مریض در جریان از این مدت سرفه کرده وزن هم باخته باشه، بله، این دیگه گپش میشه که میتونه با تشخیص ما رو نزدیک بسازه. کاملا. بله. سلامت باشین دکتر صاحب، صحبت های ما ادامه داره بعد از میان برنامه کوتاه. بله. از ارمیننده دکتر صاحب رفی نظیر در استودیو کنار ما هستن، میان برنامه کوتاه داریم، برمیگردیم، همراهیمون بکنین. برگشتیم دوستان عزیز، شما بیننده برنامه بستان عافیت به طور زنده و مستقیم از تلویزیون تیبی چراغ هستین. در بخش آخر برنامه هستیم، دکتر صاحب رفی نظیر متخصص داخله عمومی اطفال و پاتولوژی کلینیکی در استودیو کنار ما هستن و موضوعی را که پیرامونش بحث میکنیم سرفه است. شما دوستان عزیز ما که پای تلویزیون هایتان نشستین و برنامه را بیننده هستین، اگر پرسش یا سوال دارین در رابطه با موضوعی که انتخاب کردیم، به شماره تماس برنامه که روی صفحات تلویزیونتان است میتونین تماس بگیرین و پرسشتان با دکتر صاحب شریک بسازین. مطمئنن که دکتر صاحب پاسخ ارائه میکنن. ممنون که ما را همراهی میکنین. خب
ادامه میتیم دکتر صاحب به صحبتهای ما، در مورد عواملش بحث بکنین. در کل کدام عامل باعث میشه که یک فرد سرفه بکنه؟ خب پس که یک مراجعه طرف تعریف اگر بکنیم که یعنی خارج کردن هر چیزی که در مجرای تنفسی قرار میگیره وظیفه سرفه است، بنان ما میتونیم که در قسمت عوامل هم درست فکر بتانیم کرده. مثلا ما همین طرق تنفسی را به دو گروپ عمده تقسیم میکنیم، یکی طرق تنفسی علوی یا بلند و یکی طرق تنفسی سفلی یا پایان. بله. طرق تنفسی علوی امراض که در این رخ میتن، مثلا یک ریزش بسیار عادی میتونه که باعث سرفه شوه، سینوزیت ها باعث سرفه شوه، افرازات بیشتر بینی یک بیشتر تشریح هم کردم که چرا پیدا میشه. همچنان او در حالت سینوزیت های شدید هم زیاد میشه و چسبناک میشه او پیدا میشه. التهابات بلعوم و انجره هر کدامش که باشه میتونه که باعث سرفه شوه. و التهابات هبول صوتی، یک حادثه داریم به نام خراسک، او هم باعث یک سرفه میشه. سیاه سرفه، بله، خود از او که یک سرفه است که قال خوشبختانه در واکسین های اطفال شامل است و کم است وقات سیاه سرفه و قضیات نیست. بعضا که شدید میباشه، گاه یگان کس از دل خود یگان تشخیص میمونه، اما سیاه سرفه را وقات چه مبتمی طول 14 سال کریر خود یک الا دو بار زیاد ندیدیم، یعنی بسیار زیاد کم است وقاتش. دیگه میتونه که ای از آفات طرق تنفسی علوی نگپا باشه. حساسیت هایی که در بینی و بلعوم وجود داره اینا میتونن. و اگر طرف پایان بریم، امراض مختلف هستن که باعث سرفه میشن. طرف پایان طرق تنفسی یعنی از بلعوم و انجره پایان تر، سون شزن و ششها و این مسائل. مثلا همی سینه بغل عادی که میگن یا نمونیا. بله. اشکال مختلف نمونیا است، مثلا نمونیای حاد است، نمونیای کرونیک است، نمونیای یک لوبه است که یعنی یک قسمت یک لوبشش در اوج التهابی شده باشه، موجودیت کدام آبسه در ششها، مرض توبرکلوز است، کرونیک اوبستراکتیو پلمونری دیزیز یا یکی کی دو بخش داره که کرونیک برانشایتس یا برانشایت مزمن یا دوامدار، و امفیزما یک مرض دیگه است که او هم شامل همی بحث میشه. استما یا نفس تنگی یکی از عاملین سرفه شناسایی شده. پیش اطفال یک بحث دیگه زیاد دلیل را، گرچه پیش کلانا هم میشه اما پیش اطفال بیشتر، گسترو ازوفاجال رفلکس دیزیز یا که مرض برگشت مواد غذایی از میده به بلعوم، به گلون یا دهن همونطور از طریق میری پس بالا میایه، که ایره به نام GERD و یا رفلکس هم بعض دوستای ما و تا همشهری های ما که شناشنایی دارن. بله. مرض رفلکس پیش اطفال بسیار زیاد باعث سرفه ها میشه و سرفه میتونه که بسیار دوامدار باشه و بعض طفلان می دیدیم که بسیار تداویا گرفتن، حتی زرقیات بسیار زیاد گرفتن و در نهایت متوجه شدیم که او یک رفلکس داشته. ای خب بیچاره که ناحق قدر آنتی بیوتیک گرفته و دگام سیستم دفاعی ضعیف شده. و آنتی بیوتیک های به موجب یک خاصیت خرابش است که سیستم دفاعی را ضعیف ساختن. بعضی جا ما اپرچونستا و به اصطلاح میکروب های موقع طلب داریم که زمینه برشان مساعد میشه و سر ساحه هجوم میکنن، یک مرض دیگر ایجاد میکنن. بنان ما باید در قسمت اول بفهمیم که سرفه از کجا شده. ببینین چقدر گپا را گفتیم، نه چقدر امراض را گفتیم، کل از اینا باعث سرفه میشه. ما هیچگاه نمیتونیم بگوییم که یک کسی که سرفه داشت آنن بگوییم سینه و بغل است. این غلط است، یعنی که کار درست نیست. و سینه و بغل خو از جمله دومین مرض کشنده اطفال در سطح دنیا شناسایی شده و بیشترین تلفات بعد از سالات در دنیا فی سال هر سال در دنیا به جا میگذاره، خصوصا نزد اطفال و افراد مسن. بله. و سینه و بغل هم پیش کسایی که پایانتر از 2 سال و بالاتر از 65 سال عمر دارن بیشتر شیوع داره، یعنی کسایی که سیستم دفاعیشان آنقدر به مچوریتی خود نرسیده. بله. و یا بسیار کهنه شده. بله. هر دوی از اینا باعث میشه که سینه و بغل ها ایجاد شود. یعنی در اگر کل جدی نگیریم دکتر صاحب، خیلی یک موضوع جدی است که منجر به مرگ میشه در افراد. حتی بله، خوب است که ما اگر که سرفه داریم غیر از این سرفه هایی که از سبب محیط زیست است
خود همگی میتونه حس کنه وقتی که شما بیرون میبرین. اگر داخل خانه باشین، داخل دفتر باشین، زیاد بیرون نبرین، اوقدر صرفه نمیکنین. ولی اگر کار شما کدام روز میشه که زیاد کار در بیرون داشته باشین، متوجه باشین که همون روز بیشتر صرفه میکنین، چرا که همون تجمعات زیاد میشه. او را ما نمیتونیم که مرض بگوییم، او یک سیستم، او عکس العمل دفاعی است. خود از این عکس العمل دفاعی است و خداوند همونطور یک چیز دیزاین کرده که هیچ چیز داخل مجرای تنفسی ما نشه. جالبتر از او یک گپ دیگه برتون میگم که تا بین می بلعوم که قسمتی که میری و حنجره تر پلده پلو هستن بالاتر از این، در اینجا میکروب های نرمال بسیار زیاد وجود داره. زیاد میکروب وجود داره که نرمال هستن، ما با اونم زندگی میکنیم، نرمال فلوراست. اما از این بلعوم که پایین میشه طرف حنجره، یک محیط کاملا استرایل است، محیط کاملا بدون میکروب است. یعنی به هیچ وجه همین سیستم های دفاعی ما نمیگذاره که چیز پایین بره، ولی خدای ناکرده اگر پایین بره ولو که هر میکروب باشه، مرض پیدا میکنه، باز دستناخ جای میگیره. به خاطر تسکین صرفه یک چند گپ میخوایم بگویم. خاله جان امیدوار هستم که در سوالات نبوده حتما میگم که شاید نبوده. در قسمت تسکین میخوایم خودم بگویم. تسکین صرفه را ما میتونیم بسیار راحت بکنیم. بهترین شیوه تسکین صرفه بلند گذاشتن بالشت، مرطوب ساختن هوای داخل اتاق و گرفتن بخارات آب جوش که اینا کمک میکنند که صرفه ما تسکین شود. و همچنان نزد اطفال به نام یک چست مساج یا مساج صدری یک حادثه است، یک حالت است که طفلک ما تو روی بدل بالای دست خود میخوابانیم با هر چیزیات کوچک باشه یا کلان، و همراه چهار کلک خود، همراه قف دست نه، همراه همین چهار کلک خود بسیار آرام آرام دو طرف صدرش ما باید تو کمک کنیم که چی شود، یک کم هم افرازات که هستی بیرون بیاید. بله. و در عین حال اگر بخار آب جوش باشه فوق العاده خوب است. یک چیزی را که وقت همیشه از بخار نام میبرم، همی مراجعین ما گفتن حتما در ذهن بیننده ما میگه پسته که وکس یا منتول پرتی میانه در آب، یعنی امو جوار یا امو منت اضافه کنیم یا نکنیم. ما برشان به صراحت میگم نکنین، به خاطر نکنین، به خاطر از این نکنین که جدیدن ثابت شده که منتول و وکس باعث ترسب کریستال های منتول در اسناخ میشن. وقتی که ما این تنفس میکنیم با بخار داخل میره، باز اینا در اسناخ یک ترسبات ایجاد میکنن که در ابتدا ممکن برای مریض زیاد کمک کنه، صرفه شد نفسش صاف کنه، بینیش صاف کنه، راحت تر احساس کنه، ولی در آینده ها میتونه باعث کیمیکال لومونیا یا یک سینه و بغل کیمیاوی نزد انسان شوه. و خاطر از او بهتر خوب است که ما کم نمک اضافه کنیم و خود نعناره اضافه کنیم بهتر است. ولی وکس هم رد میکنم که گپ خوب نیست، تنها و تنها آب. این همونطور که آب ماده حیات است، این همونطور در صرفه ما و شما بخاراتش هم بسیار مؤثر است. در ضمن از او باید مشوره دکتر خود داشته باشیم و صرفه را به صورت درست تشریح کنیم. خیلی ممنون دکتر صاحب از حضورتان. ممنون شما عزیزانی که تا این دم همراهی مان کردین. امیدوارم آنچه را که امروز براتون آماده کردیم مورد پسند شما واقع شده باشه و در بخش صحی و طبی توانسته باشیم به اندوخته های شما افزوده باشیم. از شما دعوت میکنیم که بقیه برنامه تلویزیون طبی چراغ را بیننده باشین. وقت بر همه شما بخیر. خدا نگهدار.